دوست دارید همچین آلبوم زیبایی برای سایتتون درست کنید؟ خیلی ساده است. فقط به وسیله 2 تا کد CSS بدون هیچ گونه پلاگینی فقط با المنتو بسازیم. بریم برای ساختش. سلام رفقا، داخل این قسمت اومدم بهتون یاد بدم چطوری همچین آلبوم CSSی بسازید. قبل اینکه اینو بهتون بگم، خب اگر این پست به دردتون خورد و کاربردی بود، حتما صفحه منکارینو سابسکرایب کنید و زنگوله بغلم بزنید برامون. خب بریم برای آموزش. ببینید بچه ها، ما همچین قسمتی داریم. خب هیچ چی نداره، یه متن گذاشتیم، یه توضیحات گذاشتیم، یه دکمه گذاشتیم. همینجا هم که میبینید دیگه، یه دونه از اینجا که شروع میشه، اینو ببندم. خب یه متن داره، صبر کنم بالا. خب بیاد بالا. یا کن یه متن داره که اینجاست، هدره. یه تکست داره که زیر مجموعه است. یه دکمه است که ما اینه گذاشتیم ویو فوتو. هیچ کاری نکردیم، فقط اولین کاری که اومدیم پس زمینی اینه، رفتیم مشکی کردیم. پس زمینی کدوم مشکی کردیم؟ اینه، میبینید؟ پس زمینی کانتینر مشکی کردیم که پس زمینه باشه. حالا شما هر رنگی که دوست دارید برای این بکار ببرید، زرد باشه، قرمز باشه، کاری نداره. فقط شما باید بیاید اینو تغییر بدید. ببینید هر رنگی که دوست داشته باشید شما این پس زمینه اعمال میکنید براش. ما یه کپی از این گرفتیم که وقتمون گرفته نشه. خب اینا تولید کردیم. بعد اینجا هم یه کاراسره. خب بذار من این کاراسره یه کپی بگیرم از این. خب این از اینجا دیلیت کنم براتون، دوباره از اول بسازیم. یه کاراسر اینجا من میزنم. خب کاراسرمون باید حتما از حالت میدیا استفاده بشه. میایم اینجا استفادهش میکنیم. میبینیم اول اسپنا که میاد، خب هیچی نداره. شما اینا پاک میکنین. خب یه عکس انتخاب میکنین، هر عکسی که خودتون دوست داشته باشید، حتما با پس زمینه اون ست باشه. حالا دومی عکس انتخاب میکنیم. کدوم رو گذاشتم حالا فرقی نداره. سومین عکس هم آپلود میکنیم. خب همینقدر کافیه. خب حالا چطوری ما این حاشیه بزنیم؟ میبینید اینجا بغلش داره، خب پایینش هم داره. ما چطوری باید استفاده کنیم؟ ما از 2 تا دستور استفاده میکنیم. یکی داخل اینه که من میام داخل کاراسر اصلی CSS ور میدارم براتون. خب میام به همینجا CSS پیست میکنم براتون. میبینید که از این ور مات شد. حالا برای بالایی این کد CSS میذاریم. این کدم براتون داخل کانال منکارینو میذارم، یا اگر شد داخل اولین کامنت یوتیوب من اینو پین میکنم براتون. هیچ نگران نباشید، فقط شما کافی این کدا کپی کنید و پیست بدید. بدید به همین سادگی ما اینو درست کردیم. فقط یه مشکل داره، این میبینید سراسریه. خب ولی این چرا کوچیک در آمد برامون؟ این هم کاری نداره، میریم داخل قسمت استایل. اینجا هر ارتفاعی میخواهید بهش بدید. میبینید ارتفاع عکستون، یا اگر نمیخواهید میخواهید تمام عکس باشه VH چه بکنید 100. بخشید آره دیگه VH زدیم 100 نرفت، الان شد 100. میبینید تمام عکس شد. یعنی شما به همین سادگی تونستید همچین کاراسر زیبایی بسازید. صبر پرید چرا؟ خب همچین کاراسر زیبایی بسازید. حالا شما اگر دوست دارید 100 تا عکس بذارید، همینطور عکس ها شما اضافه کنید، هیچ مشکلی این نداره دیگه. یا همینطور من عکس براتون اضافه میکنم که ببینید چقدر زیباست.
همه اضاف شدن. پس دیدید این فقط باید به وسیله کدهای CSS همچین کاراسر خلاقانه‌ای بسازید. پس حتما صفحه کانال ما سابسکرایب کنید و زنگوله بغل هم بزنید. با تشکر، لطف شما.